کارخانه فلوت فارسجین. کارخانه فلوت فارسجین در جاده تاکستان اپر در مقابل روستای فارسجین در محوطه‌ای به مساحت 60 هکتار احداث شده است. این کارخانه جدیدترین خط تولید متعلق به شرکت شیشه قزوین بوده و از پیشرفته ترین تکنولوژی تولید شیشه به روش فلوت با طراحی شرکت پیلکینگتون بهره میبرد. برای احداث این کارخانه بالغ بر 400 کارگر و 50 کارشناس و متخصص ایرانی شرکت داشته و فرایند اجرای 85,000 متر مکعب خاکبرداری، 72,000 متر مکعب بتون ریزی، ساخت و نصب 9,700 تن سازه فلزی، 250 کیلومتر کاب کشی برق و ابزار دقیق، 35 کیلومتر لوله کشی آب و سیالات صنعتی و چیدمان تقریباً 5,000 تن آجر کوره و دودکش با تعامل پرسنل پروژه و طی همکاری با تعداد قابل توجهی پیمانکار داخلی و خارجی به انجام رسید. کلیه مراحل اجرای کار احداث توسط بیش از 70 کارشناس خارجی نظارت شد و این کارخانه در دیماه سال 1389 با ظرفیت سالانه 180,000 تن شیشه مذاب آغاز به کار نمود. در کارخانه فلوت فارسجین ماده اولیه عمده تولید شیشه سیلیس از معدن تحت مالکیت شرکت تأمین می شود. سایر مواد اولیه مورد نیاز نظیر زغال، کربنات سدیم و سولفات سدیم از تأمین کنندگان داخلی خریداری شده و همه مواد جهت تهیه مخلوط بچ به واحد بچ پلنت منتقل می شود. در واحد بچ پلنت مواد در سیلوهای بزرگی ذخیره شده و با نسبت‌های خاص و کنترل شده به میکسرها منتقل می شوند. خرد شیشه نیز به عنوان تسهیل کننده ذوب با سایر مواد اولیه مخلوط می شود. ظرفیت تولید واحد بچ پلنت کارخانه فلوت حدود 140 واحد بچ 5 تنی در روز است. بچ ترکیبی شامل سیلیس، کربنات، دولومیت، فلدسپات، زغال، آهک، سولفات و خرد شیشه با حدود 4% رطوبت به ابتدای خط تولید حمل می شود. مخلوط بچ از طریق 4 تغذیه کننده با سرعت تعیین شده به کوره وارد می شود. ساختار داخلی کوره ذوب پوشیده از آجرهای نسوز است و جهت آتشکاری در آن در هر 20 دقیقه بین مشعل‌های سمت راست و چپ تغییر می کند تا توزیع حرارت بر روی مواد خام به طور یک نواخت انجام شود. مطابق رژیم حرارتی اعمال شده، دمای مذاب در ابتدای کوره حدود 1400 درجه سانتیگراد و در اواسط آن 1600 درجه سانتیگراد است. در طول مسیر حرکت مذاب، عمل ذوب، همگنسازی و حباب زدایی در مراحل مختلف انجام می شود تا مذاب با 1450 درجه سانتیگراد دما به تانک تصفیه وارد شده و حباب‌های باقی مانده از آن خارج شوند. پس از این مرحله در ناحیه ستلینگ دمای مذاب به دمای کار نزدیک شده و گرانروی آن افزایش می‌یابد و در بخش نهایی حین عبور مذاب از محدوده همزنها همگنسازی نهایی انجام شده و مذاب با دمای 1080 درجه آبشارگونه به داخل حمام قلب جاری می شود. نسبت گاز به هوا، دمای مذاب و کلیه مراحل ذوب توسط اپراتورها و مهندسین اتاق کنترل رصد می شود. میزان ورود مذاب شیشه به حمام قلب با استفاده از آجرهایی به نام تویل تعیین می شود. حمام قلب تشت غول پیکری است که در آن نوار شیشه بر روی قلع مذاب شناور می گردد و ضخامت آن توسط دستگاه هایی که تاپرول نام دارند تعیین می شود. تاپرول ها با تنظیم انباشتگی مذاب در عرض نوار موجب دستیابی به ضخامت های مختلف می شوند. دمای فضای داخل حمام قلب با تعامل المنت های سقفی و کولرهای محتوی آب خنک‌کن گردان تنظیم می شود. فلوت به معنای شناور بودن است و استفاده از قلع مذاب به جای قلتک‌های موجود در روش‌های قدیمی بچه تمایز تکنولوژی کلاسیک تولید شیشه و روش مدرن فلوت است. در کارخانه فلوت کارخانه کوچکی برای تولید گازهای هیدروژن و نیتروژن احداث شده است
که آن را اتمسفر پلانت می‌نامند. ترکیب گازهای هیدروژن و نیتروژن برای پیشگیری از اکسید شدن قلع مایع و بخارات آن در حمام قلع استفاده می‌شوند و گاز خالص نیتروژن نیز برای خنک‌کاری دوربین‌های داخل حمام قلع به کار می‌روند. این دو گاز حیاتی در تکنولوژی فلوت پس از تولید در مخازن مخصوص ذخیره شده و از طریق یک سیستم لوله کشی به طور مستمر با نسبتی خاص از بالای حمام قلع به داخل فضای هوابندی شده آن تزریق می شود. وضعیت نوار شیشه و سرعت آن و نیز شرایط دمایی حمام قلع در شرایط عادی و در زمان تغییر ضخامت همواره در اتاق کنترل تحت نظر قرار دارد. در تکنولوژی فلوت، نوار شیشه بعد از طی کردن حمام قلع برای اولین بار در ابتدای واحد لهر یا گرمخانه به روی قلتک‌ها کشیده می‌شوند. در امتداد واحد لهر دمای 620 درجه‌ای نوار شیشه با استفاده از فنها و دمنده‌های متعددی طی 6 مرحله کاهش یافته و از شیشه تولید شده تنش زدایی می‌شود. در انتهای لهر شیشه با دمای تقریبی 80 درجه به قسمت برش هدایت می‌شود. در واحد برش با استفاده از الماس‌های برش طولی و عرضی، نوار شیشه به اندازه سفارش شده مشتری برش می‌شود. فشار الماس‌های برش بر مبنای ضخامت شیشه قابل تنظیم است. سیستم کنترل اتوماتیک در ایجاد هماهنگی بین تجهیزات مکانیکی واحد برش نقش حیاتی دارد. پس از ایجاد برش‌های مورد نیاز، لبه‌های زائد شیشه جدا می‌شوند و شیشه خورده حاصله برای بازگشت به خط تولید از طریق تونل کالت به بچ پلانت فرستاده می‌شود. خط برش فعلی دارای 2 استکر یا جمع‌کن شیشه است که با استفاده از بشقاب‌های مکنده خود جام‌های تولید شده را از خط تولید پیاده می‌کنند. فرایند تولید در این مرحله پایان می‌یابد. این فرایند پیچیده بدون پشتیبانی مستمر واحد فنی ناممکن است. یکی از بخش‌های واحد فنی سیستم کنترل و ابزار دقیق است. زیرساخت گسترده‌ای از تجهیزات الکترونیکی که نظارت بر عملکرد دستگاه‌های اتوماتیک سرتاسر خط تولید، ارتباط بین این تجهیزات و اعمال و حفظ تنظیمات مورد نیاز در فرایند تولید را ممکن می‌سازد. سیستم تأمین برق بخش دیگری است که علاوه بر توزیع متناسب انرژی برق بین زیر سیستم‌ها، مسئولیت تولید و توزیع برق در شرایط قطع منبع تغذیه شبکه سراسری را بر عهده دارد. سیستم مکانیک و تأسیسات نیز بخش دیگری از واحد فنی است که جریان متناسب سیالات و عملکرد بهینه تجهیزات مکانیکی بخش‌های مختلف را تضمین می‌نماید. جام‌های تولید شده پس از قرار گرفتن بر روی خرک‌ها در محوطه انبار محصول چیده می‌شوند. کیفیت محصول تولید شده در جریان تولید و قبل از ارسال محصول برای مشتریان توسط واحد کنترل کیفیت بررسی و طبقه بندی می‌شوند. فرایند کنترل کیفیت شامل تست‌های متعددی نظیر تست ضخامت، تهدب و تقعر، تست زبرا، شمارش حباب‌های ریز، تست ریم و امثال آن است. گزارشات واحد کنترل کیفیت برای واحد تولید و مدیریت ارشد مجموعه ارسال می‌شوند تا تصمیمات مقتضی جهت اصلاح پارامترها و بهینه‌سازی فرایند تولید اخذ گردد. ارسال محصول برای مشتریان حاصل تعامل 2 واحد توزیع و انبار محصول تحت نظارت امور بازرگانی شرکت است. برای ارسال برون مرزی، محصول نیاز به جعبه‌های مخصوصی دارد که در واحد نجارخانه ساخته می‌شوند. پک‌ها یا بسته‌های شیشه با استاندارد مشخصی بسته‌بندی و از طریق 2 واحد بارگیری داخلی و صادرات برای مشتریان ارسال می‌شوند. این کارخانه همچنین دارای پایانه باربری مستقلی است که بخش اعظم امور حمل و نقل را بر عهده دارد. در حال حاضر کار احداث خط دوم تولید در کارخانه شیشه فلوت فارس جین در جریان است.
بین دو شرکت شیشه قزوین و شرکت پیلکینگتون قراردادی برای احداث 2 خط تولید شیشه فلوت منعقد و عملیات اجرایی خط دوم نیز همزمان با مراحل پایانی خط اول آغاز شده است. کار احداث خط دوم کارخانه فلوت از زمان راه اندازی خط اول تا کنون پیشرفت عمرانی قابل ملاحظه‌ای داشته و مقدمات خرید و آغاز کار نصب دستگاه‌ها و سیستم‌های تولیدی آن در حال انجام است. در خط دوم کارخانه فلوت شیشه‌های رنگی، شیشه‌های رفلکس آفلاین کوتینگ، شیشه‌های رفلکس آنلاین کوتینگ، آینه و از همه مهمتر شیشه کریستال تولید خواهد شد.